سلام، من محمد هستم و به یه آموزش ویدیویی دیگه خیلی خوش اومدید. امروز قراره با هم دیگه یاد بگیریم که چجوری به وسیله گرادینت مپ همچین عکسی رو و همچین چیزی تبدیل کرد. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. بلافاصله میریم واسه شروع این کار. ابتدا یک کپی از این عکسی که اینجا داریم میگیریم که کار رو از اول شروع کنیم و قدم به قدم پیش بریم. خب اولین کاری که باید بکنیم این هستش که از طریق منوی فیلتر شارپن رو میزنیم. میتونید روی خود عکس انجام بدید یا اینکه یک کپی از عکس داشته باشید که هر موقع میخواستیم برگردیم به حالت قبلی مشکلی برای عکس اصلی شما پیش نیامده باشه. خب ما اینو میایم و کلیپینگ ماسکش میکنیم روی عکس پایینی که زائده یا اضافه دیگه نداشته باشه اطراف عکس و در ادامه یک لایه جدید همین کار رو میکنیم. آلت نگه می‌داریم و میتونیم دقیقا همین کار رو بکنیم به جای اینکه کلیک راست کنیم و اینو میذاریم روی حالت سافت لایت. بخش هایی که قرار نور از اونها ساطع بشه در این وسیله براش و یک براش نرم و اوپاسیتی 10 یا 20% انتخاب میکنیم و جایی که از اون نور میاد و نور بیشتری هست رو با رنگ سفید و جاهایی که سایه هست رو با رنگ مشکی یا سیاه انجام خواهیم داد. ما شروع میکنیم به این کار تا موقعی که به نتیجه دلخواهمون برسیم. اوپاسیتی رو یکم میبرم بالاتر که دقیق‌تر و واضح‌تر مشخص بشه که من دارم چه کار انجام میدم. اینجا معمولا نور زیادی هست و متوجه به رنگ سفید بک‌گراند نور بیشتری میذارم این قسمت و البته این قسمت که نور زرد رنگ و قرمز رنگ میذارم. اینجا رو تا حدودی کار میکنیم و حالا بخش هایی که سایه هستش میخوایم چون که به این عکس عمق بدیم معمولا قسمت های وسطی یک سایه میافته. خب من با اوپاسیتی بازم 10% شروع میکنم اینجاها رو با رنگ مشکی براش میزنم. تقریبا خوب شده و تنها چیزی که باقی موند من میخوام که به چشای سوژن یک براقی بدم و بازم از رنگ سفید استفاده میکنم. اوپاسیتی رو روی 30% میذارم و من بخشای سفید چشمش رو از اینی که هست براق‌تر و سفیدتر میکنم که چشای گیرا و براقی داشته باشه سوژن. تقریبا کار آماده شده و فقط بخشای این جاها نیاز ریزکاری هست. بنابراین خوب شدن. حالا قدم بعدی اینه که بیایم و از طریق adjustment layer
گرادینت مپ ما یک فیلتر نوری اضافه کنیم و از اینجا از این منو میتونیم ما رنگ های خودمون رو برای این کار اعمال کنیم. خب من قبلا رنگ هایی رو که میخواستم من اینجا ذخیره کردم که میخوام اضافه کنم به این گرادینت مپ. کافی فقط این قسمت ها کلیک کنم تا رنگ جدید اضافه بشه. تقریبا تون آتیشی هستش و متشکل از رنگ های قرمز و نارنجی و زرد و اینجا رنگ سفید رو یکم متمایل میکنم. خورده تنظیمشون میکنیم جایی که باید نور باشه جایی که نباشه و فکر کنم تا اینجا خوب شده. قسمت بعدی اینه که ما میتونیم از طریق بلندینگ آپشن یا با دو بار کلیک کردن روی این قسمت عکس ما میریم تو تنظیمات بلندینگ آپشنز و از اینجا کلا دو تا نوار مشکی به سفید هست که ما با دومی کار بدیم. دومی مربوط میشه به لایه زیرین این عکس، این لایه یا همون گرادینت مپ و از اینجا میخوام که رنگ های مشکی زیرین رو برامون اعمال نکنه. پس کافیه ما همین کار رو بکنیم و با نگه داشتن آلت میتونیم تنها یکی از اینا رو بکشیم تا اینجا تقریبا خوبه و اوکی رو میزنیم. خب حالا کنترل آی رو میزنیم تا کاملا مسکمون مشکی بشه و جاهایی رو که خودمون میخوایم اضافه کنیم به مسکمون به وسیله براش و رنگ سفید. بریم که کار انجام بدیم. با اپاسیتی خیلی کم شروع میکنیم 30% خوبه و شروع میکنیم اون جاهایی رو که لازم هستش رو رنگ میزنیم براش میزنیم چون که نور داره از سمت راست میتابه حالا اینا داریم همین کار انجام میدیم و از سمت راست این رو اعمال میکنیم تا به نتیجه درست مطلوبی برسیم. اینجا یکمی نور اضافه تر شد با روی بروش مشکی رنگ مشکی این قسمت رو کمی کم رنگ میکنم. نیاز نیست این قسمت ها رنگ بگیره و بکنه تا اینجا خوب باشه کافیه و به اون نتیجه‌ای که میخوایم رسیدیم. حالا من این رو توی گروه میذارم و بخش قبلی مقایسه میکنیم. این بخشی که میبینید عمق بیشتری داره مربوط به همین لایه هست. شما میتونید باز اینجا بیاد از طریق سافت لایت مود سافت لایت بخش هایی که نور نمیتابه رو
یه خورده مشکی تر کنید و بخشایی رو که نور میتابه با براش سفید کمی به این هایلایت سفید اضافه کنید. اینجا معمولی میتابه و من یه وسیلی براش مشکی یه خورده بهش سایه میدم و از قسمت بیشتری میتابه این بخش ها ما تونستیم با 3 تا لایه به یه افکت مناسب برسیم و این کار رو تقریبا بیشترین گرادینت مپ برامون انجام داد. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و اگر خوشتون اومد حتما لایک کنید، کامنت بذارید و کانال رو سابسکرایب کنید. اگه دوست داشتین برای دوستانتون به اشتراک بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.